سلام بچه‌ها. سلام. خب بچه‌ها بریم بعدا با بازی. دیدی دیروز گفتی اینا همینو آوردن. باورم نمیشه. الان اگه رأی حذفی داشتی کیو حذف می‌کردی؟ ببین داری سوالای عسلطوری میپرسی. با طرح و پلن اومدی تو برنامه. ابی خونده بودم ولی یادم نمیاد. وارد مرحله دوم بازیمون میشه. یا اول هر چی که بود اجراش بکنی. باز کردم نوشته بود که میره خزانه. توسط من دیگه کارمو انجام دادم. خدمت خودتون باشه. بفرمایید. مسعود و امیررضا. بلند بخون. ببینید این خزانه چیه که بچه‌ها به این حال میرسن. الناز انتخاب شد. تو و مسعود میبینید با هم بگیر به نتیجه خوبی میرسید. نه. نه کانکی تو خواستی بمونه. من فهمیدم. دوست دارم ببینم محیطش چه شکلیه، ولی دوست ندارم قیافه بعد از اینکه میام بیرون خودم ببینم. پاکتی که میذارن جلومون طوری باشه که اصلا ما بتونیم چیزی انتخاب بکنیم، یعنی روی یه خورده صبور باش، سعی کن شخصیت خودتو فقط نشون بدی، هر چی که هستی. اصلا دو تا آدم کاملا منطقی، یعنی هر تصمیمی بگیرید 100 درسته. دلیل انتخاب الناز برام این بود که خب از نظر من یه دختریه که خیلی منطقی تصمیم میگیره. من که خودم شخصا اصلا دوست ندارم نه جای تو باشم نه جای دانیال، یعنی ورودتون وسط برنامه خیلی سخته. ولی نظراتی که داشتن و عادلانه نمیدونن. و اصلا بازی چیه؟ من خودم شخصا اینجا نه به خاطر پول اومدم نه به خاطر شهرت اومدم. باور میشه ما خودمونم هر روز نمیدونیم چه. حداقل همدیگه رو میشناسیم. اینجا درسته که بر حسب اعتماده، ولی اینجا هر لحظه ممکنه که واقعا تو اینجوری آسیب ببینی. ولی اینکه به چه قیمتی هم برنده بشیم مهمه. برنده اون کسیه میاد بیرون که عادلانه بازی کرده باشه. ولی چرت و پرت نگه. شاید اون کسی که اصلا پر خطا ترین آدم اینجا باشه بهترین دوستشون بشه فردا. اگه مثلا بگم خودتو حذف کنی میکنی؟ تو روزا از بری چی خودم از کنم؟ ساختار زندگی این مدلیه که فردایی وجود نداره برای هیچ کسی. میگم کاری با آدمو نکنید که بترکن و اون شیشه شکسته های یه جایی توی پای خودتون فرو بره. وارد برنامه‌ای شدم که اساس و مبناش فکر میکنم بزرگترین آزمایش اینجا برای منه. به اساس اعتماده و من اعتمادم به یه سری از آدما رو یه روز قبل از ورودم به اینجا از دست دادم. ولی اینجا یکم داستانش یکم پیچیده است، چون که تو هم نبودی بیشتر باید با هم دیگه آشنا بشی، با بچه‌ها آشنا بشی، با من آشنا بشی، چون اینجا داستانش فرق میکنه. شانس من این بود که دوتا خزانه من مخفی بود. یه دونش ما رو بردن بیرون ویلا، مثلا تور و گردش و نهار، بعد به خزانه دادن. یه دونش هم اینجوری بود که قایمکی بود که من نباید میگفتم. منو دیروز بردن تو خزانه، گفتن میتونی بگی میتونی نگی، ولی نگو الان، بذار سر میز شام بگو. من یه شخصیت مرموزی داره واقعا، حالا نمیگم بده یا خوبه. بیا عزیزم. یه شخصیت که برای من بفرمایین یه شخصیت پیچیده، برای من سخت شناختش. با من سر میز شام باز میتونستم بگم میتونستم نگم. باز دوباره انتخاب من این بود که آقا بگم، نمیتونستم نگم. چرا باید دروغ بگم؟ گفتم آقا من رفتم خزانه. قبل از اینکه بخوام بگم چی شده تو خزانه منو بلند کردن از جمع، از چیز. یعنی من هنوز یه سری چیزاش رو نمیتونم بگم، مثلا انتخابش رو نمیتونم حدس بزنم، با اینکه من خیلی آدمی هستم که مثلا شخصیت رو تجزیه تحلیل میکنم و معمولا هم درست در میاد، ولی هومن از اوناییه که واقعا نمیتونم راجع به انتخاباش صحبت بکنم. اما یک چیز رو مطمئنم. بعد اومدن ریختن رو من که تو چرا به ما گفتی که ما استرس بگیریم؟ میدونی اصلا یه چیز خیلی مسخره است. مثلا یعنی چی؟ آره آفرین. چرا به ما گفتی ما استرس بگیریم؟ در صورتی که بعد اون وقت از اون به حرفشون چیه؟ تو از روز اول استرس اینو داشتی که ساحل تو رو ممکنه بزنه، زدیش. فکر کنم همه اومدن بزنن همدیگه علت پار کنم واسه یه چقدر پول؟ بهش اعتماد دارم. منم بهش اعتماد دارم، یعنی همون حرفایی که همیشه میاد میزنه میگه من رأی میدم و این حرفا همش شوخیه، ولی شوخیاشو تو قالب جدی چون میگه آره آفرین نمیفهمی. ولی الناس خیلی استرس داشت.
آره بنده خدا خیلی. چون اصلا دوست نداره کسی اینجا بره. داشتیم تو باز چرا صحبت میکردیم، استرس؟ الان صحبت از خانواده و نمیدونم اینجور چیزا شد. تو جزو خانواده ای؟ آره حالا از نظرشون شاید باشم ولی ته دلشون الان دیگه اینجوری نیست فکر میکنم. چون اصلا مثلا یه چیزایی اصلا چه سر راهی شدی؟ آیسا تو حس میکنی که امشب رأی بیاری یا نه؟ فکری میکنی؟ آره حس میکنی واقعا؟ آره 100 مطمئنم اگر امشب قرار باشه بچه‌ها رأی به خروج بدن قطعا به من میدن. خودت چی خودت مثلا رأی داری بدی؟ نه از من بچه‌ها پرسیدن اگر بخوای رأی بدی به کسی، گفتم من هیچ رأی ندارم، به خاطر اینکه اگر رأی بدم کاملا ناعادلانه است، چون من کسی رو نمیشناسم، بچه‌ها رو نمیدونم توی شرایط مختلف چطوری برخورد میکنن، نمیدونم رأیی که دارم میدم درسته یا غلط. اگر که بازی کردی و گفتی و رکب خوردی فرق میکنه تا اینکه زیرابی رفتی و من بازی کردم گفتم رکب خوردم و اعتقادم اینه که نه یعنی کار خلافی نکردی. میدونی من بعد اعتقادم جهت چی بود؟ حالا چیزی که تو ذهنم بود این بود که خب نسبت به اون خزانه قبلی خب حالا همه روم یه گاردی داشتن گفتن مثلا تو رأی خریدی، باز بهشون حق دادم، گفتم اوکی مثلا شما این فکر رو کردین اوکی. چون همون جوری که از گفتم شاید انتظارم این انتظار دیگه، من نمیتونم، من جای شما نیستم. درست. همیشه هم میگم تا با کفشای کسی راه نرفتی، راه رفتنش رو قضاوت نکن. شما دلایل و استدلالای خودتون رو دارید در واقع. درست. انقدر خوشحال بودم این آفر برام افتاد، گفتم خب الان من میرم مثلا میگم بچه‌ها اینجوری شده مثلا نگران نباشید، همه میگن ایول دمت گرم، برعکس شد. دوباره شدم آدم بده. توی بازی و حالا صحبتایی که من با بچه‌ها دارم اینو متوجه شدم که یه سریاشون از همدیگه واقعا دلخورن ولی جلوی جمع نشون نمیدن، چون اگر یکی بر علیه دیگری بشه بقیه روش گارد میگیرن. توی خب 10 روز زودتر از ما وارد شدید، با هم بیشتر وقت گذروندید، طبیعی بود، یعنی به شما هم نمیتونم خورده بگیرم ولی همچین چیزی رو برای خودم هم هست، یعنی اگه قرار به رأی باشه من 100% رأی نخواهم داد، چون هیچ شناختی ندارم و اون رأی درست نیست، صادقانه نیست. آفرین. یعنی حرفاشون زد و نقیضه. میدونی چی میگم؟ یا تو استرس داری که تو بازی بمونی، پس بگید دوست داری ما هم مثل تو بازی بمونیم، یا اگه ادعا دارین که دوست فرقی برامون نمیکنه دیگه استرسی هم نداشت. من گفتم رفتم خزانه دیگه، پاشا احمد برید وایسید اونجا رای گیریتون کنید دیگه. استرس چی؟ که بعد به خاطر استرس منو قضاوت کنید، بگید تو به ما استرس دادی. قشنگ گفت. میدونی؟ مثلا خیلی منطقیه. می‌خواستن جلوی جمع اینو نشون بدن که خیلی پشت همن، از اون چیزی که حالا اسمشو خانواده گذاشتن دفاع کنن، ولی تو صحبت‌هایی که مجزا دارن من اینو نمی‌بینم. من یه سوالی واقعا هنوز برام حل نشده، این که سحر هم مجبور بود آفر رو باز بکنه یا نه؟ نه دیگه. نه. مثلا خب یعنی جفتتون مجبور نبودید؟ من بهت گفتم یا قبول کنن یا قبول نکنن. من 10 بار اینو به تو توضیح دادم، گفتم آره مجبوریتی که سحر به تو میگه از این نظره، خب به قول تو همون ترس حذف شدن است، از این نظره که این خزانه مثلا مخفی من رفتم و اینا، اگه من اینو باز نکنم، اون اینجوری با خودش فکر کرده بود، اگه من این خزانه رو باز نکنم، آفر رو باز نکنم، وقتی برگردیم از تفریح به ویلا یکی دیگر رو جای من میبرن اون پشت. ولی این چیزی نیست که به من گفتم. خب این بوده اتفاقی که من در جریان بودم، تا اونجایی که من بیرون بودم این بوده. خب من میخوام بدونم الان اون خودش ملتفت از این قضیه، چون به من گفتش که نه بین من و روزا باید یه نفرمون باز میکرد، ولی تو داری میگی نه ما جفتمون میتونستیم باز نکنیم. یه دفتر گذاشتن جلوی من مثل همون دفتر اونجا، برگشت گفت یا بازش میکنی یا بازش نمیکنی. خب توی این مثلا آفره که به نفته، گفتم قول میدی بازش کنم به نفعم باشه بعد کسی حذف نشه؟ گفتش نه قول نمیدم ولی مطمئن باش به نفته. اینجوری من گفتم من نمیخوام باز کنم اینو و یکی مجبور بود اونجا باز کنه اون خزانه رو و نذاشتن. حتی وقتی که برگشتیم ما با هم دیگه، یعنی مثلا اینجوری کردن که سحر تو برو اونور، روزا تو برو اونور، جدامون کردن کامل، اصلا که نتونیم با هم مشورت کنیم و ایشون رفت، ایشون مجبور بود باز کنه، باز کردش و یک آفر برای ایشون گذاشته بود. از اینکه سحر میگه نه من باید اونو باز میکردم،
بحث اینه اگه تو که باز نکردی من باید باز میکردم، اگه باز نمیکردیم میومدیم ویلا یکی دیگه میرفت باز میکرد و من رو حذف میکرد. اون حرفش اینه. فهمیدی؟ من الان نفهمیدم این درسته یا غلطه الان. خب میدونه سحرم میتونست باز نکنه. همین دیگه. اون میگه من مجبور بودم باز بکنم. اون میگه مجبور بودم از این طریق که ما اگه دوتاییمون باز نمی‌کردیم برمیگشتیم یه خزانه دیگه میذاشتن، مثلا تو یا از ساحل میرفتین اون تو اون خزانه، مثلا ساحل میرفت به سحر رأی میداد، یکی باید یه رأی میداد. اون حرفش اینه. همون ترس است که چون من میترسم که یکی منو حذف بکنه من زودتر حذفش بکنم. ولی سحر هم خودت میشناسیش دیگه، بدون فکر یه کاریو انجام میده، خودشو میندازه تو چاله. بعد یکی از نگرانی‌های ما این بودش که به جای شما 2 نفر جدید اون قبلی‌ها که حذف شدن بیاد اینجا قشنگ با خاک یکسان میشد دیگه. آره این خیلی باز بار روانی بدتری داشت که 2 تا کسی که اینجا زخم خوردن برگردن. دقیقاً چون با دل شکسته رفتن و شاکی رفتن اصلا کلا از اینجا. مثلا یکیشون بود که منو امیر حذف کردیم برگرده دهن ما سرویس میشه. رئیس شمشیر تو آوردی؟ نه داشتم میادم که ما یه جور سپر بلایی اوکی سپر بلایی. نه دیگه من سپرم تو شمشیر بکش. نه من با کسی جنگی ندارم. برنده شدن واقعا مهم نیست برای من این چالنجه و خب شما میگم 10 روز بودین این چالش ها. دوست دارم خودم رو تو اون شرایط ببینم آیسا چنده که نتونم کسی رو قضاوت کنم. منم تو شرایط تو قرار گرفتم، همون جمله که اول گفتم تا با کفشای کسی راه نرفتی راه رفتنش رو قضاوت نکن. قطعا فکر میکنم بین بچه‌های کسی که تا الان خزانه نرفته هیچ قضاوت درستی نمیتونه در مورد بچه‌هایی که رفتن داشته باشه که چرا. دقیقاً. و ما هممون منتظر این روزی هستیم که این برنامه پخشه، هنوزم که هنوزه و خیلی ها رو تازه اون موقع بشناسیم. با اینکه با اینکه اینجا همه با هم خوبیم اوکییم ولی داریم هر روز یه بازیایی میخوریم حالا از طرف هر کسی که هست. من بی‌صبرانه منتظر پخش برنامه. شما در هم تو الان بازی هم که داشتیم بازی می‌کردیم به صحبت خانواده میشد، ما چون جدید اومدیم دیتاهامون همش صفره، از خانواده‌ای که صحبت می‌کردیم خیلی به نظرم فقط اسمه. فکر می‌کنم کلاً بعد از این برنامه خیلی چیزا بیشتر شرایط سختیه. من خودم اینجا در مورد 2-3 نفر یه جوری قضاوتشون کردم و پشتشون حرف زدم توی راپورتاژ هر چیزی و بعد بهم عکسش ثابت شد رفتم معذرت خواهیمو کردم گفتم چه حرفی در موردت زدم. جالبه. الان داشتم میومدم بالا توی اتاق دخترها النازو دیدم که به شدت ناراحت بود و داره گریه میکنه. خیلی ناراحت، اصلا دوست نداشت بره، میدونه که باید یه نفر رو حذف کنه و من حتی به هیچ کدوم از بچه ها نگفتم. یعنی توی صحبتی که با بچه ها امیررضا و روزا داشتم گفتم دوست دارم بمونم، دوست دارم بشناسم حداقل چند روز بیشتر رو که این فرصت رو داشته باشم. به خدا ناراحت نمیشه. من همین که اومدم یه روز شما رو دیدم خوشحالم. خیلی شرط سختی میدونم ولی من اینو خودم باید میگم دیگه نمیگم. شاید اونجا ناراحت شدم از اینکه بچه‌ها هنوز فرصت شناخت ندادن و ما تازه وارد شدیم ولی باز قضاوتشون نمی‌کنم. حق میدم تو اونا منو نمیشناسن ولی من خودم روزا پرسید که فرصت رأی داشته باشی حذف می‌کنی من باید برم راپورتاژ بالا. گفتم که رأی نمیدم چون من هر رأی بدم ناعادلانه است چون کسی رو نمیشناسم. 100% نمیدم. دقیقا برای همین مجبور شدیم حذف کنم. من تا الان رأی ندادم. همیشه هم گفتم رأی نمیدم تا زمان خزانه اگر مجبور شم. از تو 2 تا گزینه‌ای که گفتم همیشه گفتم از اول برنامه رأی نمیدم تا توی خزانه و امیدوارم که اون لحظه تصمیم درست رو بگیرم.
ما از صبح تا شب نشستیم اینجا که ببینیم اون کارگردان چی میخواد به سرمون در بیاره. دقیقاً. چه فکری میکنید الان؟ چه فکر میکنید؟ هیچی. برنامه چیه؟ اصلا دیگه به فکر نمیرسه. تا هم یه فکری بکنی یه فکر جدیدتر جلوته. فکر میکنید رایگیری بازی چیه بچه‌ها؟ بازی که الان بود دیگه، بازی فکر نمی‌کنم باشه. رایگیری باید باشه نهایتا. رایگیری. شما چی فکر میکنین عزیزم؟ شما جدیدین؟ بنده خدا هنوز اصلا در و دیوار یا اینجا نشناخته که چه فکری بکنه. حالا بذار اشتباهی فکر رفتیم تمام بشه دستشویی. حالا بذار یه فکری بکنه دیگه. چی فکر درباره الان برای چی اینجا نشستیم؟ واقعا هیچ ایده‌ای ندارم. خیلی هم نمی‌دونم چرا. تاثیرگذار بود. فقط میخوام اینو بگم تو که الان 10 روزه اینجا میدونی چه خبره که من اومدم یه روز. میدونم ولی نمیتونم بگم. واقعا میدونی؟ هر کس باید فکرشو بر خودش نگه. شما میدونی؟ اینقدر دختر با من در این فکریه. حد میدونم اینجا وقتی اونجا نور آماده میشه بغل اسبت رو یعنی باید رای بدی. باید رای بدی. باید رای بدی منظورش اینه که حالا حتما رای بدی منظورش باید بری اونجا برای رای گیری. آره نری رای بدی. امشب قطعا به نظر من رای داده نمیشه. چرا؟ من نظر شخصی من، چون نه ما بچه‌ها رو میشناسیم نه بچه‌ها ما رو میشناسن، نه قبلش هم قرار بود این کارو بکنیم. و اینکه ما نظرم حالا من اینکه سورپرایز بود. خزانه داریم. چی؟ و اینکه ما فردا خزانه داریم. فردا خزانه است. دارم رای دهی ساده رو دارم میگم. من این سوال رو داشتم ازتون، یعنی الناز و هومن شما یعنی نرفتین خزانه تو این نه فاصله؟ ما هنوز نرفتیم. به بچه‌ها گفتی که مثلا آره. ما تا حالا رای ندادیم. ببین مشخص نیست، یه شب اینجا جمع میشیم یه وقت میگه برو اون ور، اصلا هیچ چیزمون یعنی روتین خاصی نداره که بگیم الان 100% اینجوریه. خودشون برنامه ریزی میکنن میگن ما هم عروسکیم. شما هم عروسکای جدید. ببینمت. اصلا به قیافش نمیخوره فردا میخواد بره خزانه. خب چی کار کنم؟ بچه گریه کنم؟ از الان هنوز نمیدونم اون داخلی چیه، بچه گریه کنم؟ تو هم لطفا خودتو کی خیلی بگو اذیت منو نکن. ببین. الان من بستم موهاتو. راسیه من منصرف شدم. تبسم چی هست؟ چرا هرچی میشه تبسم؟ من اصلا در جریان نیستم. چی شده؟ حذفم؟ چی؟ از اولش هم هست بودی. لباسات هم تموم شده دیگه. نه یه 2-3 تاییدم، شما اجازه بدید. 2-3 تا مونده. پای عسل. وای عسل جون اومد. پول مردم. بازی اشتباهی که نکردیم، ما بازی چیز ما بازی نکردیم. سلام بچه‌ها. سلام. چطوری؟ یه برنامه برای ما داره. بفرمایید. خیلی چه خبر؟ که همه چی خوب؟ خوب. بله. چه خبر؟ چقدر لباست باحاله. خوبه؟ خوشگله؟ پس احتمالا یه خبری. چه خبری؟ نه شما هرچی شیک‌تر خبرها بیشتر. فکر می‌کنید تجربه ثابت کرد که هر چی شیک‌تر بیام اتفاق بهتر یا بدتر؟ ناگوارتری میفته. ببخشید البته شما همیشه شیکین. شما چی فکر می‌کنی؟ من فقط فکرای مثبت راجع شما میکنم. اما موقع تشریف میارید داره هیجان میارید با خودتون. شما چطور؟ شما که همیشه شیکی. دیگه نمیشه رو اون تصمیم گرفت. شما چطور؟ من هیچ فکری دیگه نمیکنم. چرا؟ یه فکرایی بکن. دیگه هرچی فکر کردیم که یه چیز دیگه شد دیگه. عکسش شد. بله. عکسش حالا نه یه چیز دیگه ای شد کلا. خب امروز خوب بود. هوا سرد شده نه؟ خیلی. آره هوا خنک شده. بچه‌ها کم کم تیپاشون استایلاشون داره تغییر میکنه. امیررضا و بقیه البته با همه پسرامون خوش تیپن. استایلای خاص خودشونو دارن. همه چی عالی؟ عالی. آره. دخترمون هم که یکی پرنسس‌تر. مرسی. پس همه چی خوبه. چرا امیررضا اینجوری کردی؟ چرا چی؟ چرا اینجوری کردی؟ بله دارم تایید میکنم. همه چی خوبه؟ بله تایید میکنم. این نشون میده که حتی مجری برنامه هم اینجا نمیتونه به کسی اعتماد کنه. یه کوچولو استرس دارم به خاطر اینکه حس میکنم شاید باشن کسایی توی جمع که بخوان به من رأی بدن و شاید امشب آخرین شب من اینجا باشه. حرفی نداره هیچ کس؟ نمیتونیم قراره چه اتفاقی خوشحالید، ناراحتین، استرس دارید؟ استرس سحر داریم. تو چقدر ساکتی؟
چی بگم؟ منتظریم ببینیم قراره چه کار برامون بکنید، چه پلنی ریختید اجراش کنید. تا الان مگه پلنامون بد بوده براتون؟ برای من که تا الان بد بوده واقعیت. 2 خزانه که به من خورده برای من خیلی شرایط بدی بوده. دنیل نظر تو چیه؟ کلا با بچه‌ها تونستید آیسا ارتباط برقرار کنین؟ تا حدودی آره. بعضی از بچه‌ها خب با هم بیشتر صحبت کردیم و تایم گذاشتیم و خب روز اول نمیشه مسلما، ولی یه ذره بگذره، ولی خب در کل جو باحال. کانسپت برنامه رو که متوجه شدید تا حدودی یا نه؟ بچه‌هایی که 10 روز اینجا متوجه نشدن من چجوری یه روز متوجه شدم. بچه‌ها شما متوجه نشدید کجایین؟ چیکار می‌کنی؟ نه متاسفانه واقعا گمراه‌ترمون هم میکنن تازه. واقعا شما خیلی استایلتون قشنگه. برازندتون رو بذاریم اسمتون ملکه مارها. قشنگ ملکه مارها شده. عالی بود. خیلی خوب بود واقعا. ملکه مارها. چرا که نه؟ خیلی قشنگه. خیلی قشنگه، چرا که نه؟ پس اوکی. هرچی شما پس حالا که شما میگین ملکه مارها روی منتظرتون. ببین لباسو ببین قشنگ. از حالا که اسم من رو گذاشتید ملکه مارها، همه اسب تروی منتظرتونم. عواقب کارتون لفت نداره من برگردم. امشب رایگیری حساسی داریم. خیلی حساس. میبینمتون. نم اسب تروی. به امید دیدارتون. میخوای رای بدی؟ نه میخواستم همینو بگم. امیدوارم که منو دانیالو مجبور به رأی نکنن، چون اصلا مجبور به رأی بخوایم رأی دادن بشیم اصلا اون رأی عادلانه نیست، چون ما هیچ کس رو نمیشناسیم و من اصلا ترجیح میدم اصلا خودم رأی به خودم برم بدم. کس مجبور به رأی نمیکنه. نه یعنی نمیدونم. یه چیزی باشه مثلا. نه آفر فقط توی خزانه است. توی پیش اونجا هیچ وقت واقعا کسی یعنی برای رأی مجبوریتی ولی تا الان نبوده. چون گفت یه چیز متفاوته. آره تا الان برای ما نبوده. آره برای ما تا الان نبوده، ولی اینکه الان چه اتفاقی بیفته ما هم واقعیت نمیدونیم. تا حالا برای ما هم این هم مجبورمون نکردن، ولی حالا تا الان اینجوری بوده. الان چه اتفاقی بیفته نمیدونم. دوستم روزای بیشتری رو کنار این بچه‌ها بگذرونم. تک تکشون هر کدوم یه قصه دارن، پر از عشقن. امیدوارم روزهای بیشتری رو کنارشون بگذرونم. ولی واقعا این برای من عجیبه. برای منم عجیبه که قبل از خزانه هم رأی‌گیری داریم. آخه رأی‌گیریش هم که گفت رأی‌گیری حساسیه. من نمیدونم. آره یه ما رأی‌گیری‌های چون 8م 9مونه دیگه اوکی. آب از سرمون گذشته دیگه. دلش اتفاقا هر چی داره میره جلوتر استرس بیشتر میشه. برای من که اینطوریه. از تو استرس بیشتر میشه؟ آره استرس میگیرم. اتفاق قرار نیست بیفته، ریلکس باش. تو فردا قرار بری. شاید تا فردا نرسیدم برم. او در این ها؟ تو از کجا میدونی؟ چرا من احساس میکنم همه چی داره تغییر، مثلا هر کدومتون یه چیزی میگین. آره حرفا عوض میشه. آره دیشب چه سروش وقتی اینجوری دستاشو میذاره جلو دهنش خطرناکه. نه داره یه فکر دیگه. نه دارم فکر میکنم به اینکه اگه الان رای گیری گذاشتن احتمالا فردا خزانه آفرای خوب بده. ممکنه. چرا نگرانی؟ مگه قرار ما هممون این نبود به کسی رأی ندیم تو رأی گیری؟ همین مگه نمیگیم به کسی رأی ندیم؟ بچه عوض کنیم. کی با تو مثلا ممکنه الان اصل چی میخواد؟ همین. خب تو چه میدونی الان اصل چی هر چیزی که بگه کنار از تروی کسی رأی نمیده. نمیگم مثلا بگه این هم از اومد. نه متوجه نیست. هر چیزی که میگه نباید بازی بخورید. کنار اسب تروی رأی ندید. من که رأی نمیدم. حالا هر کی میخواد رأی بده بده. من خیلی 2 روزم پشت سر همه خیلی فشار رومون بوده. آخه ببین حالا مثلا تو میگی دیشب مثلا ما همین جمعو داشتیم، اوکی؟ همین لحظه ای که عسل خواست بره، یعنی رفت، سحر گفتش که من یه خزانه مخفی بهش خورده بود، مجبور بود نگه. متوجهی؟ یه همچین اتفاقایی میفته که الان میگی استرس میکنم. نکنه پس خواب نبودی. اگه رفتی بگو دیگه من یه نفس بکشم.
امیر رضا چطوری؟ حسن خانم خوبم مرسی. چه خبر؟ همه چیز عالی بود. و باز هم رایگیری و باز هم اسپترول. چه استایل قشنگی. ممنونم مرسی. رابطت با بچه‌ها اوکیه؟ آره خوبه با هم دیگه. اتفاق خاصی چیزی تو ویلا ندیدی؟ خیلی جوابشون خوبه. ولی خب بالاخره هنوز اون حسه که همش هی استرس دارن، نگرانن که من مثلا باشون رو نیستم و همچنان دارن دیگه. ولی امیدوارم که متوجهش بشن. خزانه خیلی پر استرس و چالشیه، درسته؟ خیلی. یعنی انقدر استرس دارم که الکی فقط دارم با بچه‌ها میخندم. انقدر یعنی لحظه‌ای که پاکت رو واز کردم دیدم که استرس داری. استرسی بدجور اومده برام. فکراتو کردی؟ هنوز به تصمیم نهایی نرسیدم چون با یک نفر دیگه میرم. خب و 50% قضیه منم و باید با هم به تفاهم و یه توافق نظر برسیم. و نظرت راجع به الناس که باید بره خزانه؟ الناز فکر میکنم الناز برای من از بین اگر بخوام اولویت بندی بکنم توی اعتماد و توی منطقی بودن، بهتر بگم اعتماد، منطقی بودن برای من اولویت اول رو داره. به شدت دختریه که تحلیل میکنه، با فکر صحبت میکنه، سنجیده عمل میکنه و خیلی خوشحالم که برای خزانه یه همچین آدمی رو انتخاب کردن هومن جان و مطمئنم که هر تصمیمی که بگیره بهترین خواهد. نظر راجع به بچه‌ها چیه که تازه ورود کردن؟ دانیل و آیسا خودشون رو که واقعا برشون احترام قائلم. خیلی بچه نایسی هستن. خب اول دانیل وارد شد. به نظرم آقای متشخص و محترمی هستن. طرز برخوردشون، کلامشون، رفتارشون کاملا در خورد جمع هستش. حقیقتش خیلی حس خوب و وایب خوبی نمیگیرم و خب چند تا نشونه رفتاری دیدم و اصلا خوشایند نبوده. اولش اون شاید گارده یه بخشش به خاطر خودم بود که من این چند روز پیش دچار چالشی شده بودم از سمت اعتمادی که به دوستای نزدیکم داشتم واسه آسیب دیدن و ضربه خوردن از اعتماد و این باعث شد که بچه‌ها فکر کنن حالا من شاید دیر دارم ارتباط میگیرم با اینکه از همچین کاراکتری نیستم. راجع به آیسا کمتر باش حرف زدم ولی خب ریاکشناش رو مثلا سر بازی جرأت و حقیقت که حالا من یه نفر اگر مجبور بودم حذف بکنم انتخابش کردم و بعدم باش صحبت کردم دیدم که ایشون هم میتونن آدم منطقی باشن. احساسم اگه به ورودشون بگم واقعا احساس خوبی ندارم به خاطر ورودشون نه به خاطر خودشون. چون که ما امروز وارد شدیم مطمئنا خب یه گاردی دارن نسبت به ما. چرا چیزی شنیدی یا برخوردی دیدی؟ یک هفته از 10 روز با همن. نه فقط صرفا به خاطر اینکه آدم جدیدیم دیگه. بعد یه ذره زمان بذاریم ببینیم چه خبره. چرا چی دیدی؟ چیزی شنیدی؟ گاردی؟ چیزی بوده؟ نه گفتم فعلا به هیچ عنوان هیچ دیتای اخلاقی ازشون ندارم. اون چیزای اولیه رو دیدم و خیلی بچه‌ها با شخصیتی هستن ولی احساس می‌کنم ورود این بچه‌ها چون اون تعهدی رو فعلا به گروه فعلا ندارن. خب دو طرف هستش. البته فکر میکنم که شاید در ادامه یه تغییراتی به وجود بیاره ان شاءالله که اینجوری نشه. من اینم یه حکمت میبینم که یه سری آدم‌ها از زندگیم رفتن جا باز شد که شاید اینجا بتونم دوستای جدید پیدا کنم. رایگیری داریم دیگه یا مثل دیشب؟ نه رایگیری داریم. بله. آماده هستی؟ چاره‌ای ندارم. بله. میشنوم. امشب کسی رو حذف میکنی یا پول رو بین بچه‌ها شیر میکنی؟ نه امشب رای حذفی ندارم. مطمئنی؟ خودتون فکر کنم میدونید. از خنده هات مشخصه. رأی نمیدم چون اگر بخوام رأی بدم کاملا ناعادلانه است چون هیچ شناختی ندارم. هیچ رأی ندارم. ترجیح میدم رأیمو اگر که حالا موندم و خزانه رفتم تو خزانه اعلام بکنم. حالا اگر تا اون موقع همین باشه. در حال حاضر هیچ رأی حذفی نداری و اوکی میبینم از مرسی. پول رو بین بچه‌ها شیر میکنم. میبینم. مرسی. من فعلا پول رو شیر میکنم چون فردا خزانه میرم و نمیدونم چه آپشنی جلو رومه. برای همین ترجیح میدم امشب رأی نداشته باشه.
اتفاق خاصی نیفتاده؟ نه فعلا که بچهای جدید که تازه اومدن واقعا بی‌انصافیه بدون شناخت بخوایم به کسی رأی بدیم. بچهای قبلی هم همه رو باهاشون واقعا اوکییم، با هم اوکییم و دوست دارم که کنارشون بمونم و من قولی که دادم سر حرفم هستم که حالا اگر توی خزانه باشه و مجبور باشم و واقعیت تو این دوبار هم بار اول مجبور شدم و ناراحتم از این قضیه، ولی خب که چه کار میشه کرد. بار دوم که انتخابم بود که بچه‌ها بیان اینجا فعلا البته حالا، ولی اگر که همینجوری پیش بره و بچه‌ها احساسشون این باشه که من مافیای این بازیم یا به من اعتماد نکنن، شاید دیگه مجبور شم که حداقل اگر بدم بد باشم دیگه. رأیم سفیده. رأیت سفیده. فکراتو کردی؟ امشب خیر. رأی حذف نداره. نداری. خیر. به چه دلیل؟ دلیلش چیه؟ نسبت به بچه‌ها فکتی ندارن و همه با هم اوکییم و نسبت به ورودی‌های جدید هم دوست دارم شناخت بیشتری پیدا کنم. بله. فکر کنم که بهتره که شیر کنم چون که واقعا هیچ دیتایی از هیچ کس ندارم و میخوام ببینم که فردا چی میشه. فکراتو کردی؟ رأی نداری؟ نه. اوکی. میبینم من یادم رفت بگم چه لباس خوشگلی شما پوشیدی. مرسی از شما. الان که نشستیم منتظر عسل تا نتیجه رو بگیره دارم به خودم فکر میکنم و چون حس میکنم کسایی شاید توی جمع باشن که بودن من رو نخوان و حالا بنا به مشکلاتی که با هم دیگه داشتیم تصمیم گرفته باشن رأی یک طرفه بدن. رأی من که کاملا مشخص بود و قرارم نبود تغییرش بدم چون توی شخصیت من نیست همچین چیزی واقعا، ولی فکر کردم به این که قرار دیگه توی این جمع نباشم و اون ارتباط قشنگی که با بچه‌ها ساختم رو کات بکنم، حالا کات بشه در واقع. این واقعا قلب من رو به درد میاره. این جمع برای من خیلی عزیزه و چیزایی که توش تجربه کردم، احساسی که از بودن باهاشون بهم دست میده و درسایی که از جمع و اتفاقاتی که اینجا افتاد گرفتم، واقعا یکی از شیرین‌ترین و بهترین تجربه هایی میتونم بگم کل زندگی بوده. طول میکشه چی داره این تاکسی ناراحت. سلام مجدد. بچه یکی میخواد بره. چرا اینجوری این الان؟ ناراحتین؟ قیافم ناراحته؟ آره. حتما قیافم. رأیگیری امشب تموم شد. مثل شب‌های دیگه. 2 ورودی جدید داشتیم و کاملا محافظت شده. فقط البته برای امشب و خیلی سخته. حذفی نداشتیم. این کارو میکنی با آدم اصلا جون بازی روانی شما تست بازیگری بده. خدای خوب بازی میکنه. من بزنم زیر گرکه. برگردم به پوزیشن خودم. کارایی میکنی شما. نمیدونستم که بچهای جدید حفاظت شدن و اصلا تصمیم به حذفشون هم نداشتم چون نمیشناختمشون، ولی این مطلب که بیان شد خیلی برام جای سوال بود که آیا کسی توی جمع وجود داره که به بچه‌های تازه ورود رأی داده باشه و اگر داره بر چه اساس و چه فکتی حالا این رأی رو داده که خب متاسفانه نمیشد بفهمیم. بچه‌ها یه سوال دارم الان. خب به ما نگفته بودن که ورودی‌های جدید محافظت شدن. الان یعنی اگر کسی از ما بهشون رأی میداد حذف نمی‌شدن. خب نه حذف نمیشن، ولی میخوام ببینم که اصلا همچین اتفاقی افتاده. خب نه این ابهام بودش که اگر به اونا رأی هم میدادن محافظت شده بودن کسی دیگه ای رأیش مساوی نمیدونم اگر رأی دی بود که من که میدونم کسی رأی نداده. حالا ابهام بود که چرا حذف نشدن، اینم براشون بود. نه دیگه قطعا واقعا برای اینکه شب اول باشه خیلی زوده اگه هر کدومون بخوایم اینقدر بی‌معرفت باشیم رأی بدیم بهشون. یعنی قطعا هممون آدمی نیستیم، آفرین هممون برای روز اول این کارو نمی‌کنیم که بهشون رأی بدیم.
این کارو کسی قطعا نکرده. کسی امیر کرده؟ حسین هم روز اول من با آیسا داده باشم رای اون به من در این واقعیت اینه که حالا اینقدر اونجوری نیست، واقعا کسی رای نداده. امشب حظ نشدم، قطعا خب حظ نمیشدم چون بچه‌ها هنوز ما رو نمیشناسن، هنوز با اون ارتباط برقرار نکردن و کاری ذره سخته. ولی قطعا اگر فردا شب یا پس فردا شب رای گیری باشه و من نتونم یه سری از بچه‌ها رو درک کنم، یعنی نتونم باشون ارتباط برقرار کنم، رای خروج میدم. چون نیومدیم اینجا خاله بازی یا نیومدیم اینجا آژانس دوستیابی نیست، اینجا اومدیم برای مسابقه و این یه ریالیتی شو درباره پوله و اگر قرار باشه همه تا آخر همدیگه رو سیو بکنن و اتفاقی نیفته، به نظر من توهین به مخاطبه و 100% من روزهای آینده اگر چیزی ببینم رأی میدم. کی میگفت منت گذاشتیم رأی ندادیم؟ یکی بود نگاه. یه چیزی رو که خیلی دوست داشتم اون ذوق بچه‌ها از اینکه امشب کسی به کسی رأی حذفی نداد، این همبستگی که دارن، این حس دوست داشتنی که حالا تو این تایم کوتاه این رفاقتی که بینشون شکل گرفته قابل ستایش هست. حالا دیگه هم بلند نشین، داره گریه میکنه دیگه. من بغل سروش نشستم و تمام این مدت متوجهم که چقدر استرس داره، ناراحته و انگار که تو دلش یه چیزی که میخواد بگه که در نهایت بعد از اینکه اثر رفت خب بغضش شکست. چه شده؟ خب بگو یه چی بگو بدونیم اون جمله‌ای که واسه بگین چی بود اصلا. بگو الان. خب بذار یه ذره گریه کنه بعد. آره یکم بذار راحت بشه، بتونه صحبت کنه. دستمال بیاریم. من میتونم فکر کنم. دستمال بیاریم برش. چی شدی؟ آقا مسعود میشه آبم بیارین لطفا؟ حالش بده. نه وقتی اسهر جون اومدم من نگاش کردم اصلا یه حالی شد یهو. آره نمیدونم دیدین یا نه اکتشو. بچه رأی میده. آره یه حالی شد یهو. فکر کنن یه رأی داده مثلا به کسی. نمیدونم من نگاش کردم من چشاشی مثلا اینجوری یه حال بدی شد. من فقط داشتم به این فکر میکردم که اگه یکی از بچه ها بره سروش اوکی؟ ستون بیا اینو بگیر آبم بخور. نه این دیگه داره کامل تخلیهش. نه که اوکی دیگه الان قرار گریه کنیم دیگه. تو اون سه شب گریه نکردی ماجرات گریه هم در جاش شده، اشکال نداره که. دیشب دیدی؟ نه اوکی بچه دمتون گرم. نه داشتم به این فکر میکردم بابای هر کدومتون برید من درم سرویس میشه خدایی. عزیزم نکن این کارو. خوشحالیه. همون لحظه که گریه کرد من متوجه شدم که این گریه خوشحالیه بیشتر تا گریه ناراحتی، از اینکه کسی بهش رأی نداده و همه تونستن این قضیه بر خودشون هضم بکنن. خیلی براش چیز ارزشمندی بوده و از این نظر خیلی ارتباط میگیرم باش. حس خیلی بدیه واقعا، حس خیلی بدیه. من دیشب این حس رو تجربه کردم واقعا. شاید من برای این مسابقه نبودم، شاید من برای این شرایط نبودم و فقط فکر میکردم که یه سری چیزا رو میتونم تحمل کنن
و نمیدونم وقتی این اتفاق بیفته اصلا نمیدونم باید چی کار کنم. مردا خیلی سخت گریه میکنن ولی اون لحظه‌ای که سروش شروع کرد گریه کردن من نمیدونستم برای چیه و حالا بعدش که متوجه شدم به خاطر اینکه خیلی خوش یعنی گفتش که من تصور میکنم هر کدوم از شما بره من حالم خیلی بد میشه و بیشتر اشک حالا خوشحالی بود که کسی نرفت. اینو خیلی دوست داشتم. گریه نکن فردا حالا من فکر کردم تو به ما رأی دادی ما چون مسئولیت داشتی نرفتیم بیرون گریه کردیم. من اول بهش گفتم یهو داشتم به این فکر میکردم که اگه یکی از بچه‌ها بره اصلا این ویلا این مسابقه این دور هم بودن اصلا انگار دیگه حال نمیده. آره واقعا یه جوری عین خانواده شدیم. یعنی من تک تکتون رو یه جوری دوست دارم که اصلا نمیدونم چجوری بگم، چون با هم بیدار میشیم، با هم میخوابیم، با هم غذا میخوریم، با هم حرف میزنیم، با هم درد و دل میکنیم و دقیقا خیلی سخته یه سری چیزا، خیلی سخته. همه دارن در مورد دیشب حرف زدن و من نمیدونم اصلا دیشب چه اتفاق افتاد. کسی حذف شده؟ نه کسی حذف نشد. چی شده؟ باعث شد شما دوتا بیاین. متوجه و ما نمیدونستیم. ببین ما تا حالا یه همچین برنامه‌ای نداشتیم اینجا، ما همش حذفی داشتیم. یه چیز جدی بهت بگم اینه که اشتباه، یعنی این اشتباه اون نکن که فکر میکنی مرد نباید گریه کنه. همش از اون اوله که به دنیا میایم همه اینجوریه که نمیدونم فلانجا ورود آقایان ممنوع، نمیدونم مرد نباید گریه کنه، مرد باید قوی باشه، مرد نباید این کارو بکنه. چرا اصلا این نبایدها رو بردارید. شما رفتین اونجا ازتون چی سوال کردن؟ که پولو میخواین شیر بکنین یا رأی خروج میدین؟ بعد رأی داشتین واقعا؟ نه خب واقعا اصلا منطقی نیستش که یه روز، ولی فکر نمی کنم که من مافیام که بازی میکنیم اینجوری نیستش که مثلا تا شب آخر رأی ندم. من رأی میدم، مسلما رأی میدم. مثلا من واقعا نمیدونم مثلا چجوری قرار برگردم به زندگی عادی. ناراحت کننده است واقعا دیگه. ولی ببین این بازیه دیگه، مهم اینه که بیرون از اینجا با هم دوستیم، رفیقیم، همون میبینیم، نداره. من آیسا رو ازش احساس بهتری گرفتم تا دانیال. آره دانیال اصلا نمیاد با من حرف بزنه چون نمیتونه از دهن من حرف بکشه، ولی دیدم با بچه‌ها که میشه از دهنشون حرف، حتی اونجا که شما داشتید صحبت میکردید داشت از شما حرف میکشید. از هر کی که میاد سوال میکنه میگه کی با کی بده. حالا اگر که من از شما دو نفر بخوام بپرسم که یه نفری که خیلی بهش اعتماد دارین، یه نفر کمتر بهش اعتماد دارین، نه که چیز باشه، چون بچه‌ها الان اینجا نیستن به من دارین میگین. نه من جلوشم میگم مشکلی ندارم. من اصلا رو اکت آدما نمیتونم دقت، یعنی توی جمع که هستیم خیلی نمیتونم بدونم، ولی حرف آدما رو میتونم بشنوم، بعد بخوام مثلا توش دلیل بیارم، میتونم بگم تو اون روز اینو گفتی الان نگفتی. من نمیتونم بگم چه رفتاری کردی. من در مورد خودم یه چیزی که دوست دارم اینه که میگن آدم به هر کسی دروغ میتونه بگه الا خودش. الا خودش. به خودت نمیتونی دروغ بگی. من در حال حاضر به سحر از همه کمتر اعتماد دارم و صحبتش اصلا شما که اومدین سر میز من آدمی هستم که میزنم حرفم، ولی اگه به قیمت حذف شدنم باشه مهم نیست. صبح میگی که ما اومدیم. بله صبح بحثمون اصلا. خب نفر اعتمادمو نمیتونم دیگه شخص میدونی، چون نمیتونی اینجا 100 به کسی اعتماد داشته باشی. بیشتر از همه باهاش صحبت میکنی، بیشتر باهاش تایم میذاری، یعنی تو منتالیت بیشتر باشه. میدونم حالا میخوای تو کمترین اعتمادتو بگو تا من یکم فکر کنم. من دیدم سر ساده است اینجا نشسته بود، با اینکه این همه بهش گفتم عزیز من نرید در مورد اتفاقای بد اینجا صحبت نکنید تا زمانی که اینا رو نشناختید، چون اینا بعد رأی میدن یا اینکه همینو به علیه یکی استفاده میکنن. گفت باشه. اومدم اینجا دیدم داشت توضیح میداد. آره من رفتم این کاری کردم، اینا ریختن رو من، تمام اینا رو داشت تعریف میکرد. از همه بچه‌هایی که هستن بهترینش میتونم بگم الان در حال حاضر میتونه مسعود باشه از نظر من.
من میرم دیگه، من فردا رفتم اینا الان تو خزانه منو میزنم. نه نمیزنم. من میرم و بدون من واقعا اینجا حال نمیده. بابا حرف نزن دیگه. بیاد ولاگتتون بگیره. بابا چرا اذیت میکنی؟ نه اینطور نمیشه. ما از رفتارهایی که اینجا میشه و اون بازی روانی شکل میگیره بیشتر ناراحت میشیم که واقعا هم فکر میکنم توی 70-80% مواقع خودمونیم واقعا. اگر قرار باشه نخی به ما داده بشه به هر کدوم از ما، باز تا یه حدی تاثیر داره. حالا خودشون که میگن این کارو نمیکنیم، ولی مسئله اینه که نباید میگفتن عیب نداره، میبینیم هم دیگه رو زود. من که اصلا از دیروز با سر حرف نمیزنم. هر اتفاقی هم بیفته ما اومدیم اینجا بازی کنیم. 2 هفته کنار هم کلی خاطرهای خوب داشتیم، کلی روزهای خوشگل گذروندیم، بالا و پایینیاش همه اینا هست. مهم اینه که بعدش این رفاقت رو نگه داریم دیگه. کار داریم هم دیگه، بعدش مهمه رفاقت محکم بمونه. ناراحت چه نباشه. آخه نه میدونی کاراش، میدونی از نمیخواد تیم کشی کنه، ولی رفتاراش مثلا به طرف مقابل این حسو میده. میخواد اطمینان این رو از طرف. ببین 2 تا حالت داره براش، یا بهت اطمینان داره که بهش رأی نمیدی، یا اطمینان داره احتمال میده که رأی میدی. اگر تو گزینه دومی باشه میاد بالا سرت که تو یه وقت بهش رأی ندی. مثلا منم خودم یه احساسی که اونجا داشتم، مثلا واقعا خیلی ناراحت بودم. مثلا اونجایی که حسن اومد گفت بریم رای گیری، باز مثلا همه میدونی اصلا حس میکردم باری برای از آدم متوجه شدی. همه اینجوری بودن که چرا رای گیریه؟ همیشه بعد یه خزانه رای گیریه، ما که نرفتیم خزانه. یعنی مثلا باز به خزانه دیشب من ربطش دادن. یعنی هنوز یه شکی تو دلشون بود که نکنه مثلا سحر مثلا دروغ گفتن این قضیه رو به یکی رای داده. همه اون استرس رو تو همه میدیدم، یعنی اون فشاره رو خودم حس میکردم. اولا اینکه من از روز اول نبودم، وسط برنامه اومدم. اون استرس و تنشا روی من یه خورده کمتر بوده. از یه طرف داره بیشتره ها، چالش هم بیشتره، چون منو بچه ها نمیشناسن. یعنی اومدم یه جوری مثل سپر بنا میمونم دقیقاً که کسی بخواد بزنه خب ترجیح میدن به اونی که تازه وارد شناختی ندارن بزنن. و همش نگران این بودم که مثلا نکنه هومن رفته باشه امروز خزانه یه کاری کرده باشه، باز مثلا خب مخفی هم بود دیگه، چیزی هم نگفت دیگه، بعد مثلا یکی هست شه باز بگم مثلا حتما سحر دیشب یه کاری کرده نگفته. یعنی این واقعا فشار خیلی زیاد روم بود، ولی خب خدا رو شکر کسی هست نشد واقعا. ولی چی بگم، حالا نگی من طرفداریشو دارم میکنم. خدا وکیلی توی میز که داشت صحبت میکرد من این چیزو ازش گرفتم که داشت راست میگفت. آره راست میگفت. منم مشکلم مثلا نه خزانه‌ش نه اتفاقاتی که افتاده. الان اینجای بازی انگار ورق برگشته. اون آدمایی که مثلا حسادت میکردن قشنگ یه کاری کردن که منو جلوی چشم بقیه یه جور دیگه نشون بدن که خودشون اون نفر کنار مسعود بشن. مشکل من باش چیز دیگه است. چیز دیگه که من نمیدونم. آره چیز دیگه است، حالا بعدم بهت میگم. مثلا طرف گفت مثلا الان این مورد اعتماد مسعوده، مثلا عزیز دردونه این ویلا، همه میگفتن سحر فلان اینا. خب خرابش کنیم، زیرش بکشم، بیام خودمو جدا کنم بگم من رفاقتی با کسی ندارم، من با کسی تیم نیستم، بعد خودم برم بشم اون نفر اصلی کنار اون شخصی اشخاصی که هستن. چون قراره این برنامه یه چیزی رو به مخاطب نشون بده و آموزش بده و چه خوبه که انتقال دهنده این باشیم که حریص نباشیم. آنچه را برای خود میپسندی برای دیگری هم بپسند. اگه قراره برد کنیم با هم ببریم. و همیشه اینا توی ذهنم میومد. چی میشه که آدم از مثلا تو 2 روزی و اینجوری همه چیز عوض میشه؟ بچه‌ها من نمیتونم سیاست داشته باشم. منم همینم دیگه، چون نمیتونیم دیگه. ما خود واقعیمون رو بازی کردیم. حالا این صحبتایی که داریم میکنی دقیقاً درسته و از روز اول هممون همچین برنامه‌ای گذاشتیم با هم دیگه که سعی کنیم پول خزانه رو بیشتر بکنیم و حفظ شیم و ببریم همه با هم. یعنی خیلی اومدن گفتن داری پشت سروش دفاع میکنی، همه حجمه ها رو تا همه میگن اگه داری پشت سروش در میای خودت هم تو تیم سروشی یا بهت مشکوک میشن، سحر میدنت بیرون ها.
گفتم آخه واقعا من فکتی ندارم که سروش داره اشتباه میکنم، دلیل دارم اگه پشتشم، دلایل خودمو دارم. یه فکری به نظرم رسید دیروز، گفتم نگیم به بچه‌ها. آره من میگم به کسایی که مورد اعتمادمونن و واقعا ازمون انتظار دارم بگیم. یعنی حالا اصلا کاری که من کردم مثلا تو هم شاید تو نمیخوای بگیم میتونی نگی، من مثلا بگم نه بگیم. من گفتم اگه اوکی چیز کنیم بریم به سروش، اونم سروش هم چون سروش ما رو فرستاده و قطعا مورد اعتمادش بودیم که ما رو فرستاده یک جای بیرون از ویلا. به نظر من مسعود منطقی تره. چرا؟ چون ما هممون به عنوان لیدر میشناسیمش توی گروه. بعد سروش مثلا چون با ساحل مثلا مشکل دارن مقابل همن، اوکی به اونم بگیم، ولی اول به نظر من با مسعود صحبت کن. آره دوتا اصلا صداش کنیم، دوتا باهاش صحبت کنیم بگم. آره بگو. آره. به نظر من اول به مسعود بگیم ببینیم نظرمون. چون تو باز نمیخوام ببینیم به یه نفرم بگیم، باز دوباره بالاخره اونم قطعا بعدا میگه خب چرا به من نگفتی. وایسادم مثلا مهم نبود برام که کسی به خاطر اینکه دوست تو هم منو بزنه، ولی اینجا خیلی این کارو کردن. یعنی من دوستای من اینجا تا دیدن حجم روی منه خودشونو کشیدن کنار، از کنار من کم رنگ شدن که یه موقع مبادا کسی بهشون رأی بده بگه تو پشت سحرداری در میای مثلا با سحر تیمی. اعلام کردن دیگه ما با کسی تیم نیستیم، ما رفاقتی با طرف نداریم. و دقیقاً از روز اولی که بچه‌ها رفتن خزانه اون عکسش به وجود اومد. به وجود اومد. ولی من همچنان فکر می‌کنم. نه نمیگم، من دارم میگم به وجود اومد با اون اجبار و اون دقیقاً داستانی که تو خزانه بوده مجبور شدیم بچه‌ها یکی ببین واقعاً اینجا یه سری چیزا رو ببین تو هر چقدر فکر می‌کنی، هر چقدر سناریوهای مختلف و هی تحت نظر داری بررسی می‌کنی فلان می‌کنی، تهش یه چیز دیگه چون میشنون و 2 ساعته و این جمله‌ای که خودشون به من گفتن و این رو روزانه می‌نویسن و ما که نمیتونیم خب حرف نزنیم وسط برنامه. داستان عوض شده اما من قشنگ دانیال رو دارم میبینم. سگ رای میده. آره اصلا بعدیه، اصلا براش یه فیسی داره، اصلا اون انرژی رو من ازش میگیرم. و من فکر میکنم میخوای بیا اینجا بشینی؟ نه اونجا خیلی سفته. من فکر میکنم که راحت باش. فکر میکنم بعد از خزانه رای میده، یعنی خزانه هم چون میدونه یکی داره حذف میشه براش مهم نیست اومده اینجا ببره. خودت بگو. من فکر میکنم من خودم احساس میکنم مسعود شاید یه حس خوبی به من نداشته باشه، شاید مثلا تازه اومدم، شایدم نداره اصلا، شایدم فردا داشته باشه، نمیدونم، شایدم زمان میبره. چون اول که اومد نشست من بیرون بودم، شما نبودید، من نشسته بودم اینجا، اولین کسی که اومد باش صحبت کرد، با بعدش اومد اضافه شد همچنین صحبت کرد اینا، گفتش که در هر صورت اینجا یه بازیه. من خیلی بدم میاد این بچه ها میان مثال ورق بازی میزنن، نمیدونم من اصلا این بازی رو فکر میکردم کلا رقابتیه. یعنی فکر میکردم میایم یه سری چالش میذارن، یکی میبره یکی میبازه، میرن مرحله بعد. شاید خیلی اینجوری باشن که خب چون بازیه پس من حق این رو دارم که خیانت بکنم، حق این رو دارم که دروغ بگم، از پشت بزنم، فلان بکنم. ولی به نظر من اسم بازی کردن و استراتژی چیدن رو از اینها باید جدا کرد. بازی به نظر من برای یه ابزاره، شما با یه ابزار میتونی بازی بکنی، ولی اینجا وقتی که چیزی که قرار خراب بشه به نظر من شخصیت یه بازی، یک نفر تو این بازی که حالا اسمشو میگم بازی، کشته میشه اینجا. اصلا هیچ تصوری از این رئال بودنش نداشتم، اینکه با شخصیت واقعی، زندگی واقعی، احساسات واقعی درگیر شه. نه تنها شخصیتش، احساساتش، اعصاب و روانش، همه اتفاق. بس تو نمیدونی که من اینجا بازی دارم میکنم. اینم اومد گفتش که میدونی چیه، در آخر به هر حال باید حذف بکنیم پشت سرم و حالا یه رأی بدیم، بازیه دیگه، کسی نباید ناراحت بشه. من خوشحال شدم از اینکه این حرفو زد. گفتم آره ما می‌خوایم بازی کنیم دیگه. چه جالب. اگر ببینم که مثلا حالا فردا شب پس فردا شب کسی باشه که فکر کنم که داره به کشدار داره میشه این داستان که معرفت و دوستی و نمیدونم، این که مثلا ما خانواده‌مون فکر کنم یه شعاره، فقط این که فقط بازیه به چرخ. ولی اگه ببینم که واقعا یه نفر خودش دوست نداره اینجا باشه یا یه جوری دیگه ای داره بازی میکنه که متوجهم،
این به هر حال هر آدمی خودش رو بهتر میشناسه. این که میگی توی این بازیه، من گفتم رقابت، ولی رقابت سالم باشه. به هر حال شما ببین ما مسابقه 2 که داریم، کسی که داره میدوه اول بشه دست نفر پشتی رو نمیگیره، ولی ممکنه تو این دویدنه نفر پشتی بیفته، حالا اون وجدان نفر اولی است، بدوه ادامه بده یا مکس کنه، صبر کنه، دست اونو بگیره از زمین بلندش کنه. درسته اینجا 2 تا شخصیت میتونه از خودش نشون بده که به اون فقط برنده شدنه در واقع فکر کنه براش مهم باشه، یا اینکه اون حالا کسی که داره باش رقابت میکنه آسیب دیده و اون رو در واقع بخواد کمکش بکنه. یه حسی بین بچه هاست که یا به خاطر اینکه این چند روزه اینجا با هم دیگه بودن دوست شدن اتفاق افتاده، یا اینکه نمیتونن چهره خودشون تو سوشال مدیا خراب بکنن رأی بدن. ولی بچه‌ها این رأی دادناتون این نیستش که فکر کنین کسی فالوتون نمیکنه یا چهرهتون منفور میشه. اینجا بازیه. اگر بازی رو بلد باشین برنده این. اون کسی که بخواد با مهربونی و با داداشم و گلم و نمیدونم اینو ندم اونو ندم محبوب میشم، سخت در اشتباهین. اومدیم که بازی کنیم، ولی تا جایی که همدیگه رو بازی ندیم. فقط باید بازی رو بلد باشیم و بازیکنی باشیم که بتونیم برای مخاطب جذاب باشیم. این که بخوایم همش دم به دقیقه همدیگه رو سیو بکنیم و دست آخر هم همه با همدیگه بریم خونه، پس این داستان کلا باید جمع بشه. ریالیتی شوی در کار نیست. میدونم که برای یک کار دیگه اومدم تو این برهه‌ای که ما هستیم. حالا اینجا بچه‌ها همه خاکشو خوردن، اعصابشون خورد شده، تو بیای تو 6 روز آخر بیای جایزه رو ببرین، اینا رو مز کنی برن. اصلا این هیچ جوره فیر نیست. تازه تو اومدی، من نمیدونم چرا بهت این آفر رو دادن که تو باید شیلد داشته باشی. شما اگر ایشون آوردی 2 روز حذفی نذار، ما خودمون میفهمیم باید اینا رو حذف بکنیم یا نه. آره. چرا اومدی این کاری کردی؟ شما حق نفر دیگر رو ضایع کردی. 7 روز 8 روز اینجا یکی اومده خاکشو خورده، با اعصاب و روانش بازی شده. حالا یه نفر که شیلد داره اصلا میتونست بیاد امشب یه نفر حذف بکنه. این قابلیت براش بود. شما اگه می‌خواستی یه آفری هم بهشون بدی، باید 2 روز حذفی نمیذاشتی. بعد از 2 روز 2 نفر حذف می‌کردی اصلا. تا جایی که تا وقتی من سفید بودم، صد همه بودم، همه با هم رفیقام کنارم بودن. به نفعشون بود دیگه. تو تیم من داشتم بازی می‌کردم، به نفعشون بود. من میرم بالا، اونا هم میان بالا دیگه. اونجایی که من زمین خوردم، همه حجم‌ها روی من بود، همه رفتن. اینجا اون همون جاییه که تو رفیق واقعی تو میشناسی. تو مشکلاتت رفیقت کنارت باید وایسه. وقتی زمین میخوری. فیلمو اومدش آیسا اینجی کرد. به به به، ایشون هم که دوست ما، اصلا اینجا چی کار میکنن؟ بچه‌ها آشنا در اومدن. بله. بعد اومدش یکی ازش پرسید که شما هم دیگر میشناسین؟ نه ما ندیدیم هم دیگر، تا اولین بار داریم هم دیگر. بعد من به آیستا گفتش نه، تو اون لحظه استرس گرفتش واسه همین اینجوری گفتم آخه چیزی نیست که بخواد دروغ بگه، واسه چی باید دروغ بگه؟ من الان دارم تصور میکنم که این پیش بریم برای روزهای آتی، این فشاره قرار خیلی بیشتر بشه. حسم میگه که قرار وارد یه چالش‌های خیلی بزرگتری بشیم که چالش‌های روز اول رو اصلا نبینید، چون داریم به اون فیناله و روزهای آخر نزدیک میشیم. تقریبا هفته آخر 10 روز آخر رو داریم و خودمون رو برای هر چیزی باید آماده کنیم. بعضیا نمیتونن فیلم بازی کنن. مثلا سحر نمیگم فیلم بازی میکنه، ولی سحر آدمیه که میتونه خودش رو کنترل بکنه که یه سری کارها رو بگه، یه سری کارها رو انجام بده، یا مثلا چی میگم بهش، با اختیار خودش ریاکتاشو نشون بده. ولی تو نه، تو صورتت این مدلیه که نمیتونی نقشو بازی بکنی. خیلی جالبه که توی 1 ساعت 2 ساعت اینو فهمیدیم. آقای دانیال لطف داشت به من، از همون لحظه اول اعلام کرد که به من خیلی حس خوبی داره. هم جلوی بچه‌ها گفت، هم بعدش که صحبت کردیم حتی به من برگشت گفتش که احساس میکنم وقتی تو توی جمع وارد میشی و یه لبخندی روی لب همه میاد و فکر میکنم آدم منتخب و مورد اعتمادشون و آدم سفیدشون تو باشی. من خیلی خوشحال شدم از این حرفش و گفتش که شخصیت
شخصیت خوشایندی داری، از لحظه که آدم میبینتت به دل آدم میشینی، حس اعتماد، حس خوب به آدم میدی. خیلی برام ارزشمند بود واقعا. دلیل اومدنم به این برنامه یه جورایی همین بود که شخصیت واقعیمو نشون بدم. من تازه که اومده بودم اینجا شاید بگم 3 روز زمان برد که بچه‌ها تو دونه دونه اینو به من گفتن. یعنی الانم بشینی تو جمع، اگر الان اینجا بودیم همه داشتن میگفتن دقیقاً حرف مشابه شما رو دیگه. هر کسی که برام 98% بود گفتم 98% تو روش گفتم، صدامو گفتم اینا صدای منن. میتونستم اتفاقا مثلا فیلم بازی کنم اینقدر جار نزنم که میدونی کی صد منه و این حجمه رو خودم برای خودم خریدم. به نظرم اینکه اینقدر گفتم کیا صد منن، آدمایی که حسادت داشتن اومدن کاری کردن که اون کسی که نسبت به من صده میدونی منو بکنه 50 بکنه 60 که خودش صد باشه. همه ما توی وجودمون یه حیوان داریم. کجا این شخصیت خودشو نشون بده؟ کجا میتونی سگ وجودت بیاد بالا که اینکه سگ میگم نه که اون وفاداریه بیاد بالا، گربه اون صفت گربه بیاد بالا، مار اون صفت مار بیاد بالا که تو مار. خیلی جالبه، من اومدم تو برنامه مارشو و دقیقاً دیروز اون داستانی که برای تعریف کردم که من توی این یه ماه گذشته بکنم یه 3-4 تا از دوستام رو که فکر میکردم دوسته، باز میگم اونا من از دست دادن. سری کشیدن کنار خودشون و رفتن توی تیم دیگه که بقیه بگن خب اوکی مثلا فلانی سفیده دیگه با سحر ارتباطی نداره. رفیقام اینجا با این کارو کردن و آدمایی که انتظارشون نداشتن، مثلا یکی مثل تو، مثل تبسم، مثل مسعود، جاهایی پشتم در اومدن که واقعا رفیقام پشتم در نیومدن و این خیلی عجیبه. این نیست، این نمیشه، استراتژی نیستش که مثلا من بیام توی تو یه جوری دورویی بکنم بعد بگم این استراتژی بازی من بود. این استراتژی نیست، این دوروییه. دروغ اسمش دروغه، استراتژی نیستش. و چه خوبه که اگر داریم بازی میکنیم به قول شما عادلانه و همون صفتایی که دارین میگین رو بروز بدین دیگه. چرا باید مثلا بیام روی بد خودمون رو بکشیم بالا؟ و اینجاست که شاعر میگه رفتنی باید بره، تو نکن گریه براش. و دقیقاً اون توی این چالش هاست که ذات واقعی آدم ها میاد بالا به نظرم. قصه نخور. من و تو از اول این بازی افتادیم تک و تنها و همه گارد گرفتن رو ما، ولی حالا بعدا میبینن پشیمون میشن دیگه. یعنی به نظر من همش مثلا هر جا پشتم در اومدم گفتم خیلی خفن بازی کردم. یعنی اتفاقا شهامتشو داشتی، خود واقعی بوده. با فکت کسی رو دادی بیرون، نظرت خیلی محترم بود. اونجایی که فشار رود بود واقعا قابل درک بود. بعد شانس من اولین چیزی که برداشتم همه بود میری خزانه. همش دعا میکردم که سروش من انتخاب نکنه. چیکار کنیم؟ هرچی از فکر کنم این توه. یکی از سخت‌ترین منم فکر میکنم خزانه‌هایی که وجود داشته تا الان. آفر اول بالای 3 رأی جمع کنید وگرنه یکی از شما هست میشه. خیلی سخته. بیا بشیم رو دایره بریزیم. خب از بچه هر کدومشون. یعنی الان فکر میکنم من دارم دستیسه میکنم همون سوالی که پرسید با استراتژی اومدید. نظر منم روزا کاملا بی اشتباه نبوده. خب بذار من این سه چیزا رو بگم. الان که اومدی تبسم اومد گفت این آقا من هی تاچ میکنه و مثلا من یه احساس راحت سیزی دارم دیگه، رفتم سراغش. روی فرش قرمز تمام